سیاوشم هم خون سیاوشم از خون سیاوشم هم خون سیاوشم از جام سفیدانم هر جام نمی پوشم از جام سفیدانم هر جام نمی پوشم هم ساری اوستایم هم آتش زردشتم. تومیریز رحیمووا در پیروی اسم تاریخی اش دخترک چست و چالاک متین اراده می باشد. این است که از نورسی پیوستگی برایش پسند و راحت فضاست. با قول شوق و ذوق، آرزو و هوس او را روان این راه کرده است. تومیریز خوش اقبال و بلند اختر الکی در کمانوری یکی از نمودهای ورزش ملی در چند مسابقه ها شهد غالبیت چشیده است. از جمله بهترین کمانوران جوان می باشد. قابلیت، استعداد، ملکه و مهارت تومیریز کمانور و دانشدوست را این بعد در برنامه پیروهای امید تلویزیون بهارستان پیگیری می نماییم. تومیریز چون اطلاع پیدا کردیم که شما در بسیار مسابقه ها اشتراک نمودید و غالب هم شده اید. اینجا می توانید برای تماشابینان عزیز از همون غالبیتی که برای شما بسیار عجیب و خاطرمان است گفته باشید. از همه خرسندآوری مسابقه یکمین مسابقه بود. من در سن 10 سالگی هم با آن اشتراک کردم و پیروز هم شدم، جای اول را اشغال کردم. من سال گذشته در شهر دوشنبه در مسابقه اشتراک کرده 2 بار سزاواری جای اول گشتم. یگان نابرابری پیدا شود دیگر من دست افتاده نمیشم و از هر یک ناکامی خودم درسی عبرت میگیرم. ورزش قاصد صلح، عامل توانمندی جسم و سالمی روح انسان است. در این راستا تنها جمعیت سالم آینده درخشان داشته می تواند. این است که در کشور صاحب استقلالمان رشد ورزش و تربیت جسمانی چون یکی از رکنهای مدنیت و معنویات عامه در محور سیاست دولتی جوانان قرار داشته و آن توجه خاصه داده می شود. همین گونه اعتبار برای افزایش تعداد انشاءات ورزشی و فراهم آمدن امکانیت به عامویت ورزش با آن هرچه بیشتر جلب گردیدن ساکنان پیش از همه نورسان و جوانان مساعدت می نماید. از آن که به پیشرفت و انکشاف و عامیت ورزش از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان غمخواری ظاهر گردیده اعتبار دائمی داده می شود. دستاورد و کامیابی ورزشگران مملکت در سطح بین المللی نظررس و پرچم میهن زیر نوای سرود ملی هرچی بیشتر پرافشان می گردد. قهرمان ما تومیریز رحیمووا در پیروی به ورزشگران شرفمند که خوشبختانه در مملکت کم نیستند و یکی از آنها کمانور معروف زیبونیسا رستمووا است. با اراده قوی قدم به عالم ورزش می گذارد. می خواهد در زندگی پیوسته با نام تاریخی اش قوی و استوار، صادق و متین و صاحب عنوان باشد. تومیریز شما در مورد نامتون چی گفته می توانید؟ وقتی که من تولید شدم و معمای به میان آمد که به من چی نام مانند، پدرم از استاد خود مصلحت پرسیدند و آن کس به پدرم گفتند که نامی مرا تومیریز گذارند به شرفی ملکه تومیریز. خیلی که من در کتاب تاجیکان که نویسندش بابا جان غفورов می باشد، ملکه تومیریز حکمرانی مسیحیت ها بود و سال 530 پیش از میلاد آسیای میانه را از کوروش کبیر آزاد نمود. ملکه تومیریز به وجودی زن بودنش جنگاوری خیلی ماهر با شمشیر و اسب سواری ماهر و کمانوری خیلی ماهر بود.
худи маънои томирис ин зебогӣ, нотарсӣ ва ғайриоддӣ аст. камонварӣ яке аз намудҳои қадимии варзиши миллӣ аст. давоми садсолаҳо чун мероси гаронарзиш аз насл ба насл гузашта ба замони муосир омада расидааст. бо арҷгузорӣ ба таъриху тамаддуни ниёгон, ба хотири солимию тавонмандӣ, ҷасорату матонати ҷавонони соҳиб истиқлоли даврони истиқлолият имрӯз ба ин намуди варзиш таваҷҷӯҳи бештар дода мешавад. бунёди иншооти наву замонавии мактаби варзишии махсус оид ба намудҳои камонварӣ дар шаҳри хуҷанд аз ҷумлаи чунин падидаи нек аст ки он бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли қабл дар арафаи наврӯзи аҷам ба дӯстдорони ин намуди ҷолибу зебои варзиш ҳадя гардид. ҳоло наврасону ҷавонони ба камонварӣ шавқу истеъдод дошта бо баҳрабардорӣ аз ин файзи истиқлол пайи омӯзиш, машқу тамрин ҳастанд. дар қатори онҳо томирис низ талош мекунад то нишонаш ҳамеша ба ҳадаф расоду дар сафи пеш ҷой гирад. бачаҳои мо дар мусобиқа вай ҷои аввалро мегиранд, чунки дар инҷа шароити бисёр вай толор дорем дар дуюм ошёна ки ин хел мактаб гиред дар осиё вуҷуд надорад, фақат танҳо дар тоҷикистон. мо мисол бачагонро аз 8 сола 10 солаго қабул мекунем дар гурӯҳамо. мисли томирис дамо бо духтаро писароимо бисёр аст ки ҳамин дар байналхалқӣ ҳам рафта ҷомана вай декабр буд, бачаҳо рафта дар вай Гурҷистон дар шаҳри Батуми ки 2 тиллою 3 нуқра овардан вай карданд. вай ноябр буд Корея рафта, Корея дар онҷо 2 ҷои дуюмро ишғол намуданд. Раҳимова Томирис шогирди ман мебошад ва ӯ аз соли 2020 дар синни 10 солагиаш омада машқ карда истодааст. Якум бор омадагишанда хеле ба ҳаяҷон фуромдагӣ буд, наметонист. ҳозир хеле пешқадам шуд, дар мусобиқаҳои баланд иштирок мекунад. дар ҳама мусобиқаҳо ӯ ҷойҳои намоёнро, ҷои якум ё дуюмро мегирад. шумо аз синни чанд солагӣ ба ин намуди варзиш машғул ҳастед? ман ба ин варзиши камонварӣ аз синни 10 солагӣ аз соли 2020 сар карда машғул ҳастам, яъне 4 сол мешавад имсол. мушкилин бори аввал барои ман кашидани камон буд. он камтар ба ман аз бинӣ мекард. ман хай 2-3 рӯз азоб мекиштам, китфҳоям дар мекард, вале به اینها نگاه نکرده من رفته می ایستادم که نتیجه این هست که من حالا در مسافه دور پرونده می توانم. اساسا من در 60 متر می پرونم که در مسابقه آینده من در شهر دوشنبه در مسافه 60 متر می پرونم. هر صبح مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 10 نوی باباجان غفاروف این دبستانی کلان و برهوا، بلبلکان گلستان علم و دانش از جمله تامریس را با آغوش میگیرد. تامریس دانشطلب و دانشدوست. دانستن و از بر نمودن علم و عرفان را عامل مهم و اساسی پیشرفت و کامیابی می شمارد. این است که چون در ورزش در تحصیل نیز سرغیرت و فعال می باشد. حالا در صنف 8م با بهای خوب و اعلا و رفتار نمونوی تحصیلش را ادامه می دهد. کوشش می کند تا همیشه در مشغولیت ها با آمادگی کامل و هوسمندی زیاد اشتراک نموده شایسته تحسین و آفرین آموزگاران و همسالانش گردد. بیشتر به آموزش زبانهای روسی و انگلیسی دقت همه جانبه می دهد.
تامریزخان از فن زبان روسی بسیار دانش خوب دارن، ملکی نطق برو دارن و حرکت میکنن که بغیر از زبان روسی زبانهای انگلیسی را آموخته در درسهای من فعال نشون کنن. من همچون هم راهبر صنف هم آموزگار فن زبان روسی دیده استادم که تامریزخان در همه جامعه پیشبر می باشند، پیش رونده می باشند و حرکت میکنن که در همیشه در صف اول باشند. خصلت عجیب آنها است که بسیار دختری که وزنین با تمکین می باشند و بهده به سخنهای و وقتی که میپرسید البته جواب درست و عمیق میدهند. من از فن زبان انگلیسی درس میدهم. او میتواند آزادانه اون وظیفه‌هایی که من میدهم خونده ترجمه کرده و آزادانه سخن رانده میتواند و در آزمون‌ها نیز با درجه بلند جایهای یکم را اشغال کرده حالا یکی از خواننده‌های بهترین مکتب به حساب می رود. برابر کتابخانه شما با آموزش زبان‌های خارجی بسیار شوق و ذوق دارید و با کدام راه‌ها این زبان‌ها را از بر می‌نمایید؟ من با زبان انگلیسی و روسی شوق زیاد دارم. من در المپیادهای گوناگون اشتراک کرده جای نظررسا اشغال کردم. به من این زبان خارجی خیلی ضرور است برای آنکه از مثلا من به دیگر دولت‌ها روم اگر آنها با زبان خارجی گپ می‌زنند که من هم توانم آنها را فهمیده. آموزگار نوجوان نوآور خورشید ترسونوف تمام چند مدت است که مسئولیت سروری این مکان علم و معرفت را به ذمه دارد. راهبر جوان از آن قناعتمند است که بسیار طالب علمان در تحصیل آموختن علم و دانش کامیابند. غالبیت آنها در آزمون و المپیادهای جمهوری و بین المللی از دستاوردهای شایانشان شهادت می دهد. بهبودی تعلیم و تربیه را از آموزگاری صاحب تخصص و با تجربه فراهم آمدن شرایط و امکانیت‌های مساعد تعلیم می‌داند. یکی از خواننده‌های فعال ما به واسطه تومریس به حساب می‌رود که بغیر از آموختن فن‌های تعلیمی باز در وقت خالگی با ورزش مشغول می‌باشد که در تمام جمهوری با نام تومریس مشهور گردید. تومریس یکی از خواننده فعال و بهترین به حساب رفته. بغیر از مشغول شدن به ورزش باز همزمان به در چاره‌بینی‌های بیرون از صنفی نیست یکی از خواننده‌های فعال به حساب می‌رود. با خوانندگان مناسبتی خوب دارد و در مکتب یکی از تبلیغگران سمت ورزش نیز به حساب می رود. تومریس دختری که با آداب، خوشگفتار، خوشرفتار، خوشکردار می باشد. غیر از این دارای خصلت‌های حمیده انسانی می باشد. راست قلب، راست گفتار، راست کردار می باشد. بسیاری وقتی خود را با ورزش کمانوری می گذراند. در بسیاری مسابقه ها اشتراک نموده سزاوار جایهای اولیان نمونه‌ای گردیده است. محفل روزگارداری عادتاً در مکتب ثمره‌بخش و جالب جریان می‌گیرد. گل دختران در این محفل طرز آماده نمودن خورش و طعام‌های ملی را با کمک و راهنمایی راهبر محفل نعیم خانزاید و خوب می‌آموزند، تجربه می‌بردارند. برابر همسالانشان تومریس نیز خیلی فعال است. حالا همراه دوگانه‌هایش از گیاه‌های بهاری سمبوسه ملی آماده می‌نماید. با مهر که آماده می‌نماید البته لذیذ می شود. این حال ما با خوانندگان صنف 8 از علف‌های گوناگون با مانند اسمالوق، پودینه و غیره ها استفاده نموده سمبوسه علفین آماده نموده ایستاده‌ایم.
مدرسه نزدیک در مؤسسه ما چهاربینی کنی دختران میگذارد و تومیریس همچون پزنده بهترین در آزمونی پزنده بهترین یا که خوریشی بهترین اشتراک نموده ابروی صنف ما رو بلند برداشتنی میباشه. در محفل به واسطه به خوانندگان به دختران طرز آماده نمودن و کنسروانیدن از خود کننده می شود و با این وسیله آنها ذخیره کردن مواد خوراک را از خود می نمایند. تومیریس یکی از دخترکان یک چاقانه می باشد که به واسطه از تمام عهده کار برآمده می تواند با وجود آنکه وی با ورزش مشغول است و به مشکلی می تواند هم خورش ها هم سامبوسه و غیر نمودهای خوراک را آماده می نماید و به مادرش کمک می رساند. از آن سبب که من با مکتب بسیار کارها اجرا می کنم و از ساعت 8 تا ساعت 4-5 در همین جا هستم. تومیریس به من در کارهای خانگی بسیار یاردم می دهد. بسیارتر با کارهای رویبوچین تازگی و آزادگی را بسیار هم دوست می دارد. باز خواهرچی خوردهش پختن شیرینی ها خیلی دوست می دارد. آفتاب بخت برای تومیریس خوش اقبال خندیده است. مادرش پروینه رحیمова آموزگار زبانهای روسی و انگلیسی دوام چند سال می شود که پی تعلیم و تربیت نسل نورز زحمت می کشد. پدرش کمال جان رحیموف باشد ختم کرده فکولتت صنعت شعبه هیکل تراشی است. به دوستداران این صنعت و هنر زیبانیکاری را ترغیب و تلقین می کند و می آموزاند. تومیریس با شکرانه طالع بلند بهره برداری از محیط سالم و اتفاق خانوادگی کوشش می کند تا به مثل والدان صاحب معلومات و صاحب نظرش با استفاده هر فرصت علم و معرفت آموزد. در دانش و عمل مثل آنها پیشرفت گردد و در جامعه چون انسان کامل و صاحب معرفت، صاحب تخصص و صاحب اعتبار کمال یابد. من هم خوشبخت میشم که فرزندی من جا گرفت. پیشروی شده ایستاده است. بیهوده مشق نکرده است. زمان پیشرفت ایستاده است. برای همون من گفتم که دختر بچه‌ها هم بسیارتر مشق کنند تا آخر برند در نصف راه نپرتند حرکت کنند پیش ببرند. میخواستم از پدران و مادران همین چیز به زید نبیام بسیارتر همین مشق کنند. من باوری دارم که از بس که در آنجا مربی های بسیار برجسته هستند و این چنین زبان رستما هم هر بار می بیارند و با آنها مصلحت های مفید می دهند، نه تنها به مربی ها بلکه به خوانندگان همون مکتب، تربیتگران همون مکتب. من باوری کامل دارم که در آینده همچون مربی های خود و همچون زبان رستما یکی از کمانورای جمهوری تاجیکستان، بهترین جمهوری تاجیکستان میتواند شود. قول میدهم که من نه تنها در تاجیکستان بلکه در مسابقه المپی اشتراک کرده پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند دارم و سرود ملی جمهوری تاجیکستان در دیگر دولت‌ها صدا دهد. بینندگان عزیز، چنان همگان شاهد گردیدیم تومیریس واقعاً به کمانوری ذوق بلند و بی اندازه دارد. همیشه تلاش میکند تا هر نشانش به هدف رسد و پیروزی نصیبش گردد. در آینه خیال آرزوها خود را به مثل کمانوران نامور دریافتن می‌خواهد. اعتماد می‌بندیم که به وسیله مشق و کوشش و تلاش‌هایش آرزوهایش سبز می‌گردند و در پیروی به کمانور معروف تاجیک زیبونیسا رستم و سهم شایسته در رشد کمانوری می‌گذارد.